سلام، روزتون بخیر. امیدوارم که حالتون عالی باشه. تو این ویدیو میخوایم نحوه نصب و راه اندازی ربات های سایت آروین اینوست رو بهتون آموزش بدیم و قبل از اون آدرس سایت رو روی صفحه به صورت واترمارک میبینید. خب وقتی که وارد سایت شدید، قبل از اینکه وارد اون بخش مورد نظر بشیم، اینجا ما آموزش های فارکس رو داریم کاملا رایگان، سیگنال رایگان طلای اسکلپ برای فارکس رو داریم و دانلود نرم افزارهای کاربردیمون. تو این قسمت اکسپرت ها و نرم افزارامون هستش. ما میخوایم توی این ویدیو اکسپرت سوینگ هج ورژن 2.5 رو تست کنیم و نحوه نصبش رو آموزش بدیم. قبل از اون اگر علاقه‌مند بودید میتونید با انتخاب ماه مورد نظرتون و زدن دکمه خرید با درگاه بانکی یا با تتر و ووچر این اکسپرت رو خریداری کنید. خب ما میخوایم اکسپرت سوینگ رو اول به صورت تست دانلود میکنیم و فایل دانلودی رو که اینجا کامل شد باز میکنیم و اول اکسترکتش میکنیم. اجازه بدید من اکسترکتش بکنم. توی همینجا اکسترکتش میکنیم و این فایلی که اکسترکت شد رو کپی میکنیم، برش میاریم و میایم توی. قبل از اون بهتون بگم که این همین ربات امروز صبح طلا رو بای گرفته و اینجا نصفش رو خالی کرده، ریسک فریه و اسئلمون داره به صورت تریل با قیمت حرکت میکنه. خب حالا میریم برای تستمون. فایلی که کپی کردیم رو میایم داخل فولدر MQL فایل همون متاتریدرتون شاخه اکسپرت پیستش میکنیم. چون من قبلا داشتم اون رو ریپلیس داد. خب گزینه تستر رو از این پایین انتخاب میکنیم. این ربات مخصوص طلاست و برای طلا خیلی عالی جواب میده. البته برای پراپ یک ربات دیگه داریم که اون رو تو ویدیوی دیگه بهتون معرفی میکنم و اونم برای پراپ عالیه. خب اون نسخه دمو رو که ما زدیم اینجا اگه دقت بکنید، من بیارم دوربین نزدیکتر، نسخه دمو رو انتخاب میکنیم. ممکنه بار اول یک رفرش داخل این پنجره نویگیتورمون لازم داشته باشه. توی 5 دقیقه و ما میخوایم در یک بازه 3 ماهه، اگه این رو توده‌ای بکنم، اگر الان برج 9 باشیم میشه برج 6. توی بازه 3 ماهه $1000 بهش پیشفرض میدیم، تنظیمات رو کاملا دیفالت میذاریم. یه گزینه‌ای داره به عنوان اینو توضیح بدم که این ربات قابلیت هج کردن هم داره که من اصلا توصیه نمی کنم. پیشفرضش خاموشه هجش و تنظیمات زیاد دیگه‌ای داره که حالا اونا رو توی جای تخصصی تر توضیح میدم. این گزینه استاتوس نشون میده که توی صفحه به اصطلاح دسک مانیتورمون نشون میده که چه شرایطی داره. میتونید برای تست ها خاموش کنید. حالا من اینو روشن میذارم و یه دونه تست ویرچوال میگیرم تا ببینیم. خب $1000 دادیم بهش تا بازه 3 ماهه طلا. رباتمون هم که همون رو مشخص کردیم، تایم فریم 5 دقیقه. اینا هم که تنظیماتمون همه دیفالته و استارت میکنیم. خب شروع میکنه به صورت ویرچوال ربات به تست گرفتن. اینجا هم میبینید که $1000 ما ورودی بهش دادیم و
$1000 رو ببینیم در پایان تست 3 ماهه به چه شکلی جواب. این بالا خب تستمون تموم شد. عددمون رسید به 16752. اینم توضیح بدم که اون بالا روی صفحمون دکمه های بایوسل دستی هم داره این ربات و تایم هم میتونیم براش تعریف کنیم. معمولا تو جمعه شبا و دوشنبه صبح تایمش بسته است به حالت پیش‌فرض و میتونیم دستی تغییرش بدیم، حتی زمانایی که خبرهای خیلی پرنوسان داریم میتونیم اون تایم رو اضافه کنیم توی اون هفته‌ای که اتفاق. خب بریم زوایای کامل تستمون رو ببینیم. $1000 ما ورودی بهش دادیم و 15752 تا به ما سود داده. پرافیت فاکتورش 2.32 اینجا کاملا مشخصه و پرافیت تریدمون یعنی درصد وین ریتمون 73%. 26.97 استاپ خورده و 74% پوزیشن های لانگمون تارگت خورده و 71% و درودان کلمون 25% بوده. این درودان کل ممکنه چندین استاپ رو پشت سر هم محاسبه کنه. در هر صورت این ربات به درد پراپ نمیخوره چون که ریسکش مقداری بالاتره و ضمن اینکه این پوزیشن هایی که میگیره بر حسب بالانس ما میتونیم در ورودی تغییرش بدیم. هم میتونیم به صورت فیکس بذاریم یعنی عدد ثابت و هم میتونیم به صورت بالانس بذاریم. ما رو حالت بالانس و پیش‌فرض که بهترین حالتشه گذاشتیم، ولی خب اگه پول کمتر باشه و ریسکمون چون طلا در پولای مبالغ پایین ممکنه سریع کال مارجین کنه و همین دلیل تو مبالغ پایین توصیه میشه حتما از روش فیکس استفاده کنیم. یک توصیه هم بکنم، اونم این که بازار ممکنه همیشه به این شکل رفتار نکنه، حتی ممکنه بهتر از این هم باشه، ولی این 3 ماه گذشته پول ما رو 15 برابر کرد، ولی ممکنه که در ماه‌های آینده حتی بیشتر و یا کمتر بکنه. یعنی انتظار 100% هیچ وقت تو این بازار کسانی که حرفه‌ای تر هستن میدونن که نباید داشته باشیم. خب اینم که بهتون توضیح دادم. بعد از این که حالا انتخاب کردیم چه با درگاه چه با ووچر و تتر وارد این صفحه میشیم. این توی این صفحه ما اینجا که قسمت تتر داره، اینجا هم که ووچر داره که میتونید از سایت ووچر خریداری کنید و نکتهش اینه که بعد از این که خرید شد به مدت 1 هفته لینک دانلودش اینجا هست و هر چند بار که بخواید میتونید اون پلن رو با مدت تایمی که انتخاب کردیم دانلود کنیم. یه توضیح دیگه هم اضافه کنم که این ربات با ماجیک نامبر منحصر به فرد خودش کار میکنه که پیش‌فرض 0 تا بتونیم معاملات دستی رو هم که اگر دادیم مدیریت بکنه. البته اگر از اون دکمه های بالای رو خود مانیتور بایوسل استفاده کنیم در هر صورت اونا رو مدیریت میکنه، ولی اگر با گوشی دستی پوزیشن باز کنید باید ماجیک نامبر حتما 0 باشه. این قابلیت رو داره که همزمان چند تا اکسپرت رو فعال روی اکانتمون داشته باشیم و بدون هیچ تداخلی اینا اجرا میشن، حتی اگر که asset های دیگه رو هم بهش اضافه کنیم. برای اجرای ریلش فقط کافیه که همون رباتی که اینجا انتخاب کردیم رو با دست روی چارتمون بندازیم که بعد تنظیمات دستی رو اینجا اضافه میکنیم و دکمه اوکی رو که بزنید دیگه شروع میکنه به فعالیت. اینجا گزینه آلگو تریدینگ هم باید حتما روشن باشه. ممنون.
با امید موفقیت تا آموزش و اکسپرت بعدی.